بیشتر صحبت کنیم در این باره با سلطان علی جاوید، کارشناس مسائل سیاسی از فرانکفورت آلمان. سلام، وقت شما بخیر. آقای جاوید، فرمان حذف نظام بازنشستگی از سوی رهبر گروه طالبان را چگونه ارزیابی میکنید؟ سلام خدمت شما و خدمت همه بینندگان شما. با تشکر از شما که سوال را پرسیدین، خدمت شما عرض کنم که در قسمت ارزیابی فرمان ملا هبت الله خدمت شما عرض شد که طالبا معمولا با یک ایده بسیار منجمد دینی پیش میرن، یعنی هیچ قوانین را قبول ندارن مگر یک سلسله قوانینی که مثلا اونا از طرف خودشان ابعاد دینی برشان دادن. احتمالاً مسئله بازنشستگی یا که ما در افغانستان به نام تقاوتی یاد میکنیم احتمالاً در متون اسلامی به شکل بسیار واضح نیامده باشه و اونا هیچ قوانینی را نتونسته راجع به این مثلا برشان جور درست بکنه، بنابراین تصمیم گرفته که این باید حذف بکنن. و چون طالب ها یک عادت دارن که همیشه برای دنیای بعدی فکر میکنه و ایده دنیا اصلا برایش نگران نیستن. احتمالا موضوع بازنشستگی یکی از موضوعاتی است که ممکنه برای طالبا مشکلات جدی اجتماعی رو به وجود بیاره در صورتی که طالبا در مقابل مردم افغانستان مسئولیت احساس بکنن. و چنانچه شما هم در متن اخبارتان ذکر کردین، خیلی از بازنشسته های هست افغانستان که از طریق معاش بازنشستگی هم زندگیشون را سپری میکنن، در صورتی که ایر از اونا برداره و مسئله فقر، ناامنی و روانی اینا بیشتر خواهد شد و کاهش امید به زندگی هم کم میشه و بالاخره یک بحران جدید در بین مردم افغانستان ایجاد میشه که بازنشسته یکی از بخشی از مردم افغانستان هستند. بله، در حالی که فقر و بیکاری در افغانستان به اوج خود رسیده، این اقدام تازه طالبان تا چه حد فقر و گرسنگی را تشدید خواهد کرد؟ خب بازنشستگی یا معاش بازنشستگی به مثابه یکی از خدمات اجتماعی است در افغانستان و هم تا در هر سر دنیا یک بخش از خدمات اجتماعی است که دولت ها مکلف هستند که از یک مقدار معاش کارمندان را ذخیره بکنند تا اینکه بعد از سن بازنشستگی در افغانستان 60 سال است، بعد از سن بازنشستگی از اون معاش برایشان پرداخت شد تا ادامه زندگی را به مو سپری بکنند. در صورتی که این معاش و یا این خدمات از اینا برداره، احتمالا کارمندایی که قبلا با نظام کار کرده باشه یا مثلا در سکتور خصوصی کار کرده باشه تقریبا این محروم میشن و با محرومیت اونا از این قضیه دیگه فکر میکنم که فقر در اوج خود خواهد رسیدن. یعنی فعلا حداقل یک بخشی از مردم افغانستان با معاش بسیار ناچیزی که از بازنشستگی میگرفتن حداقل یک کمک به زندگیشان میشد، ولی وقتی که ایره برداره دیگه فقر در اوج خود میرسه. و در ضمن احتمالی 7 میل بودجه جمع شده به خاطر مسئله بازنشستگی است، چون بودجه به یک نحوی از معاش از اینا کسر و در یک صندوق بازنشستگی ذخیره شده و معلوم نیست که طالبا با این پولی که اونجا ذخیره است چی کار میخواه بکنن. بنابراین فقر افزایش پیدا میکنه و فقر ظاهرا هم فعلا هم در اوج خود است و در آینده بیشتر خواهد شد و این بسیار کمرشکن برای مردم افغانستان خواهد بود. سپاسگزارم از توضیحاتتون. سلطان علی جاوید، کارشناس مسائل سیاسی از فرانکفورت آلمان.